سلام و درود خدمت یاران عزیزم با آرزوی توفیق و سلامتی شما یاران گرامی در کلی مراحل زندگانی. دوستان عزیز، به طور خلاصه میخوام خدمتتون عرض کنم که در قرن گذشته، در قرن 20، دو اردوگاه ارزشی در برابر هم قرار گرفته بود. در 1917 وقتی بلشویک ها تزار رو برای همیشه از روسیه بیرون کردند و بلشویزم رو به جای اون آوردند و دیکتاتوری پرولتاریا رو بهش رسمیت بخشیدند، تا 72 سال بعد، یعنی در سال 1989 که نهایتاً بلوک شرق با لرزه‌ای که گورباچوف بهش وارد کرد فرو پاشید و از اون رفت، در طول این مدت یک سیستم پروپاگاندایی بسیار بسیار قوی درست کرده بودند که بر این مبنا میچرخید که ما یک نظام سوسیالیستی درست کردیم که داره به جانب کمونیسم حرکت میکنه و ما در مداری بالاتر از کاپیتالیسم و سرمایه‌داری غربی قرار داریم. در مغرب زمین تحولات صنعتی بر روی مناسبات اجتماعی اثر گذاشته بود، یعنی آزادی برای انتخاب تابع قانونمندی ناظر بر جهان سرمایه‌داری بود، اما حداقل به آزادی ارتباط داشت، نه به سلب آزادی که در بلوک شرق جریان داشت. و رسما بلوک شرق گفت آقا ما دنبال دموکراسی نیستیم، دموکراسی یک ارزش معیوب اجتماعیه، ما دنبال دیکتاتوری حزبی هستیم که به نام دیکتاتوری پرولتاریا میخواد همه طبقات رو در جامعه نابود بکنه و حقوق طبقه کارگر رو بهش برگردونه. این ماجرا هرگز به احقاق حقوق طبقه کارگر منجر نشد، کما اینکه نخستین جرقه تحولات انقلابی که به دگرگونی سیستم کمونیستی بلوک شرق منتهی شد توسط طبقه کارگر در لهستان زده شد. یعنی نشون داد که اینا همه شعار تو خالی بود. حالا الان در قرن 21 بسیاری از کشورهایی که در قرون گذشته تحول صنعتی پیدا نکرده بودند و در نتیجه اون تحولات اجتماعی مناسب تحولات صنعتی را هم پیدا نکرده بودند و در اثر اختراع تکنولوژی جدید اینترنت، نانو تکنولوژی، کامپیوتر و غیره و مسئله گلوبالیزاسیون و اینی که ساخت این میکروتکنولوژی ها از انحصار یک کشور یا یک کمپانی خارج شد و در تمام دنیا پراکنده و توزیع شد، باعث شد که بسیاری از کشورهایی که در طول قرون پیشین عقب مانده بودند وارد رقابت تکنولوژیک با کشورهای فوق پیشرفته صنعتی بشن. اما چون در طول تاریخ گذشته این کشورها، این جوامع تحول اجتماعی پیدا نکرده بودند و انقلاب علمی درشون صورت نگرفته بود و خرافات بسیار قهقرایی در مغز
بسیاری از اشخاص خرافه‌گرا سیطره کامل داشت، در نتیجه نهایتاً این تحول تکنولوژیک قرن 21 در خدمت خرافات در این جوامع قرار گرفت. حال ما امروز در قرن 21 مشاهده می‌کنیم که در جامعه خودمون ایران هر روز میان یه موشک هوا میکنن، میگن ما نمیدونم داریم سفینه میفرستیم، تو سفینه کرم و سوسک و نمیدونم لاک پشت میذاریم پرتاب میکنیم تو فضا، نمیدونم چیکار میکنیم و این صحبت ها. یعنی میخوام بگم که ما به لحاظ علمی و به لحاظ تکنولوژیک داریم تحول پیدا میکنیم، اما سخت به خرافات چسبیدن و به همین دلیل با اساس اندیشیدن دشمنی می‌ورزند. به بیان دیگه هر چیزی رو که به اندیشه مربوط میشه توطئه‌ای برای بقای خودشون حساب میکنن. میگن اگر که مردم تو خیابون را میفتن، اگر دانشجوها حرکت میکنن در سراسر کشور را، میگن آقا ما خواهان آزادی‌های اساسی ابناء بشر هستیم، میگن که شما غرب زده‌این، که شما تحت تأثیر افکار متفکرین غربی قرار گرفتین که در دوران اصلاحات وارد ایران شد. آقا مسئله آزادی مسئله فطری هر انسانی، هر انسانی آزاد به دنیا میاد، به فیلسوف غرب و شرق ارتباط نداره. شما میخواین آزادی رو سلب کنین، به این دلیل با فلسفه ستیزه میکنین. اما وقتی شما فلسفه رو میخواین از میون بردارین، چی میخواین به جاش بذارین؟ خرافات رو. الان چندین ساله که من دارم راجع به خرافات صحبت میکنم و الان ما مشاهده میکنیم که خرافات تا چه اندازه انتشار پیدا کرده در جامعه ما، نه در لایه‌های پایین جامعه، در بالاترین لایه‌های مدیریت کشور. یعنی وقتی که یک شخصی به نام امام جمعه شهر مقدس قم، که یه موقعی این آقایون مدعی بودن که اونجا پایتخت جهان اسلام باید به شمار بره، در اونجا این آقا میاد نطق میکنه و میگه که فلان پیرزنی داره تعریف میکنه که فلان قابله که معلوم نبوده اصلا اون قابله کی بوده، سطح سوادش چی بوده، میزان باورش به خرافات چه اندازه بوده. بعد حالا اصلا این پیرزنه چه سندیتی داره حرفش. گفت یه مرتبه دیدم صدای قابله بلند شد که علی نگهدارت باشه. گفت که این آقا یعنی مقام آزار رهبری وقتی میخواست از بدن مادر خارج بشه گفت یا علی. مردم، رهبر شما کسی است که با ورودش یا علی گفت و در طول زندگی یا علی گفت و تو حزب اللهی باید تا ابد پشت سر این رهبر یا علی بگویی. این رمز موفقیت ماست. خدایا به حق محمد و آل محمد ما رو قدردان این نعمت ولایت و رهبری قرار بده. به این حرف این پیرزن در قرن 21 استناد میکنه راجع به یه خرافه‌ای که یه ننه قابله‌ای 70 و چند سال پیش گفته بوده. یعنی چرا؟ هدفش چیه؟ هدفش
مغزشویی مخاطبانشه، هدفش گمراه کردن مخاطبانشه. هدف میگه چی؟ میگه آقا اون قابله به یاد میاره که اون نوزاد در وقتی که داشته وضع حمل صورت میگرفته گفته یا علی. یعنی چی عزیزان؟ توجه بفرمایید به نکته. یعنی چون این خطیب میدونه که این مستمعینی که اینجا نشستند هنوز در دلشون یک نوع باور و اعتقادی به علی علیه السلام وجود داره و در هر حال چون از کودکی نام علی در گوششون تکرار شده یک نوع حساسیتی در وجودشون هست، فلذا اگر که این شخص یه اباطیلی نقل کنه، خرافه سازی کنه، خرافه گستری کنه و در اثنای خرافاتی که داره میگه اسم علی رو بیاره، درست انگشت گذاشته رو نقطه حساس و تأثیرپذیر مخاطبان خودش. یعنی شیاده و داره خرافه گستری میکنه، آگاهانه داره خرافه گستری میکنه. خرافه گستری به نام دین میکنه، خرافه گستری با سوء استفاده از اعتقادات دینی و باورهای مذهبی مخاطبان خودش انجام میده. آگاهانه داره این کار میکنه. اما چرا داره این کار میکنه؟ برای اینی که قادر به استدلال فلسفی نیست، قادر به تفکر منطقی نیست، یعنی فاقد توان خردورزیه و تصور میکنه که مستمعانشن همشون فاقد توان خردورزیه، ناخردمندن. به همین دلیل در برابر دوربین، در برابر یه عده‌ای که نشستن، شروع میکنه به اباطیل بافتن و خرافه ساختن. پس ما مشاهده میکنیم که در همین قرن و در همین زمان و در همین مکان، در همون نقطه که میگن اینجا باید دارالعلم و دارالامان و دارالاسلام و پایتخت جهان اسلام باشه، یعنی قم، با استفاده از وسایل تکنولوژیک، یعنی شبکه وصل شدن به شبکه ارتباطات جهانی، یعنی اینترنت، این آقا داره اباطیلش رو در دنیا منتشر میکنه. یعنی به لحاظ تکنولوژیک اینترنت رو به دست گرفته. به قول خودشون اومدن سپاه سایبری رو درست کردن که هر روز به یه نقطه‌ای در دنیا در فضای مجازی حمله بکنن، بزنن اونو داغون کنن، بزنن از کارش بندازن. یعنی وارد رقابت در عرصه میکروتکنولوژی شدن. اما میخوان که فلان سایت رو در فلان نقطه از کار بندازن که چی؟ که چرا؟ که اون سایت یه گوینده توش نشسته و داره حرفای خردمندانه میزنه، داره خرافات ستیزی میکنه، داره خرافات زدایی میکنه و اینها میخوان خرافه گستری بکنن. به همین دلیل از نیروی تکنولوژی استفاده میکنن، از ارتش سایبری استفاده میکنن، بالاترین سرمایه گذاری ها رو توی زمینه فضای مجازی و ارتش سایبری خودشون انجام میدن. برای چی؟ برای ستیزه با خردگرایی، برای بستن راه خردگرایی، برای هموار کردن راه به خرافه گستری. در برابر دوربین بشینه، سخنرانی کنه، سخنرانی ضبط بشه، بره روی یوتیوب از طریق اینترنت در دنیا پخش بشه که چی؟
که این آقا یه حرفایی بزنی و واسه جوری یا علی که اثر بذاره رو شنوندش، که با این اثری که میذاره این خرافه رو تو مخ اونجا بندازه و هدف نهاییش از این کار چیه؟ اینه که اون مخاطب رو اطاعت پذیر بکنه، یعنی بخش تفکر رو در مغزش قفل بکنه و اون رو سمعاً و طاعتاً اطاعت پذیر بکنه. تموم شد. انسان خردمند در جستجوی دلیله، میاندیشه، میگه آقا این حرفی که شما میزنی، میگی اطاعت کن، من به چه حسابی اطاعت کنم؟ اینها نیاز به خرافه دارن، چون میخوان مردم رو تبدیل به گوسفند بکنن. آقای جنتی میاد تو نماز جمعه به صراحت میگه کسی که ولایت فقیه رو قبول نداره خدا رو قبول نداره. یعنی اینی که برای خدا قائل به شریک میشه. این شرکه و شرک خفی نیست، شرک جلیه، دعوت به شرک میکنه. این خلاف آیه صریح قرآن داره صحبت میکنه. آیه صریح قرآن پیغمبر اکرم فراخوان میدن به عموم پیروان ادیان توحیدی، میگن آقا بیاین دور یک کلمه جمع بشیم، اینه که فقط خدا رو بپرستیم و شریک برای خدا قائل نشیم و خودمون رو ارباب دیگران نکنیم و دیگران رو به پرستش خودمون وادار نکنیم و تن به پرستش آدمای امثال خودمون ندیم. این صریح آیه قرآن و فراخوان جهانی و بین المللی قرآن مجیده. بعد این آقا تو نماز جمعه میاد درست برخلاف قرآن داره حرف میزنه، یعنی شرک جلی میگه. بعد میگه که این ولایت فقیهه، ولایت فقیه اینجوریه. بعد اون یکی احمد خاتمی میاد عین همین حرفو میزنه. این حرف ها هم خلاف عقله هم خلاف شرعه و این آقایون امثال احمد جنتی و احمد خاتمی برای اینکه این حرف هاشون رو بزنن باید هم عقل مردم رو بدزدن هم دین مردم رو پایمال بکنن. بحث سر این عزیزان. اینجاست که نیاز به خرافه گستری پیدا میشه. اینجاست که ضرورت ستیزه با فلسفه پیدا میشه. به غرب کاری نداره که ما بگیم که آقا این نحوه اصولاً برخورد که شما میخواین رایجش بکنین بر مبنای وجود یک دشمن فرضی همیشه میچرخه. آقا جوان میخواد بیاندیشه. ای برادر تو همین اندیشه ای، من میاندیشم پس هستم. حال شما میگی که این جوانی که میخواد بیاندیشه این به این دلیله که افکار فلاسفه غربی در دوران دولت اصلاحات وارد ایران شده، فلسفه وارد ایران شده. این حرفا رو غزالی 1000 سال پیش زد و مملکت رو در قعر خرافات غرق کرد تا بالاخره تومار اون حکومت عباسی که سیاستنامش و خواجه نظام الملک نسخش رو پیچیده بود به دست تدبیر خواجه نصیرالدین طوسی و شمشیر هلاکوخان مغول برچیده شد و ریخت رو دجله. شما میخوای همون احیا بکنی، همون خرافه گرایی، همون خرافه گستری رو. اون موقع وسیله خرافه گستری شاگردان امام محمد غزالی که به قول خودش احیا علوم الدین نوشته بود محدود میشد به منابر وعظ کردن در مسجدها و تکیه ها. الان شما به تکنولوژی
ارتباطات جهانی اینترنت مسلح کردی خودت رو، سپاه سایبری درست کردی. سپاه سایبری شما برای چیه؟ برای اینکه از یک طرف تمام سایت ها و مراکز اندیشیدن رو که در دنیا وجود داره به تدریج و یکی یکی از کار بندازی و هک بکنی و از طرف دیگه اباطیلی رو که خودت میگی به همه جا پراکنده بکنی. اینه دیگه. اینجوری میخوای شما استفاده کنی از تکنولوژی. بحث بر سر اینه که راه رو بر اندیشه نمیشه بست، راه رو بر تعقل و بر خرد نمیشه بست. هر چقدر که شما خرافه های پیچیده تری مثل این شعبده بازها خلق بکنی و بیایی و بیان بکنی، ممکنه یه تأثیر آنی رو مغز مخاطب ایجاد بکنه. و تو حزب اللهی باید تا ابد پشت سر این رهبر یا علی بگویی. ولی بعد مخاطب میره میشینه فکر میکنه، میگه آقا این حرف بی سر و ته بود این بابا زد. بعد اون وقت دنبال حرف با سر و ته میگرده، خودش میگرده. شما حرفای بی ربط و بی سر ته زیاد زدی، اما در عالم خارج چون برخلاف ناموس طبیعت و قانونمندی حاکم بر جهانه، به طور مرتب در پیاده کردن منویات خودتون شکست فاحش خوردید. شکست فاحشی که خودتون بهتر از همه نسبت به بیلانش آگاهی دارید. مسیح مهاجر سردبیر روزنامه جمهوری اسلامی که اونم لباس آخوندی تنشه، یه دفعه خودش به عنوان شاهد مدعا گفت آقا هرگز در طول تاریخ ایران اینقدر دروغ در جامعه رواج پیدا نکرده بوده، این جامعه دینی. پس مشاهده میشه چرا یک نفر ناچار میشه دروغ بگه. به خاطر اینکه قادر به پوشاندن واقعیت‌ها از چشم مردم نیست. یعنی دروغ یکی از وسایل جنگ روانیه. دائم در حال جنگ روانیه، دائم داره دروغ میگه. پروپاگانده. دروغ در عرصه سیاست جنبه پروپاگاند داره. یعنی مثلا گوبلز یه آدم دروغگویی نبود، ممکنه در خانه و خانوادهش آدم دروغگویی نبود، یا اون سعید صحاف وزیر تبلیغات صدام حسین معدوم شاید آدم دروغگویی نبود در رابطه با خانواده خودش، اما به عنوان وزیر تبلیغات پروپاگاند خالی از واقعیت میکرد. این دروغ با اون دروغ تفاوت داره. در عرصه سیاست دروغ گفتن یک نوع جنگ روانی کردن با واقعیته، برای پوشاندن واقعیت از چشم و گوش و اندیشه مستمعین. شما برای اینکه نیازی به دروغ گفتن نداشته باشید اصلا میخواین راه رو بر تفکر سلب بکنید. به همین دلیل مدلی که شما انتخاب کردید دیگه مدل گوبلزی نیست، مدل انکیزیسیونیه. یعنی فقط در دوران انکیزیسیون اینجور شکنجه‌هایی که در ایران داره داده میشد. در شهر کرکسان فرانسه یه موزه‌ای وجود داره به نام موزه انکیزیسیون، در متعلق به دوران انکیزیسیونه. در این موزه انواع وسایل شکنجه وجود داره. یعنی باور نکردنیه که میشستن و فکر میکردن که چه وسایلی برای شکنجه کردن باید درست بکنن.
این وسایل رو درست میکردن و با اون آدما رو شکنجه میکردن. شکنجه میکردن برای چی؟ برای اینکه وادارشون کنن به اعتراف کردن بر علیه خودشون. بیارنشون در وسط شهر و اون خودش اعتراف بکنه. در دوران انکیزیسیون اینجوری بود و به قدری شدت شکنجه ها زیاد بود و شکنجه های طاقت فرسا و تحمل ناپذیر که اون فردی که میافتاد زیر دست شکنجه چی؟ میگفت آقا هر چی تو میخوای من میگم، زودتر خلاصم کن. میخوای منو بسوزونی؟ ببری آتیش درست کنی بسوزونی، من زودتر اعتراف بکنم که از شر این شکنجه ها خلاص شم. به این ترتیب بود. اینی که یه بابایی به اسم سعید قاسمی میاد و میگه آقا دنبال حق خودت نرو جوون، دنبال آزادی نرو جوون، برای اینکه میگیرنت میبرنت، اون وقت اونجا سونا و ژاکوزی وجود داره. وقتی بالاترین مقام در مملکت میگه در کهریزک اینجوری و اونجوری شده، یعنی آقای شیخ مهدی کروبی به عنوان اپوزیسیون نمیاد که بگه که در زندانهای ایران الان داره این اتفاقات میفته، تجاوز جنسی وجود داره، شکنجه های غیر انسانی وجود داره که مغرض باشه. آقای محمد نوریزاد که جزء سیستم بوده و به خاطر فقط گفتن کلمه حق افتاده تو زندان، از زندان صحبت میکنه، میگه آقا تو زندان این کارها رو با زندانیان میکنن. ما میگیم اینا اپوزیسیونن، شاید 1 در میلیارد یه غرض شخصی داشته باشن، اما وقتی بالاترین مقام مملکت خودش میگه آقا در کهریزک اینجوری شد و اونجوری شد، کارهای غیر انسانی صورت گرفت، اینقدر شکنجه ها شدید بود که منجر به قتل شد که رئیس زندان گفت نه اون آقا کلش خورد نشده، منانژیت گرفته بوده، یعنی اون وقت پشتش دروغ گفتن. پس وقتی نه به گفته اپوزیسیون، نه به گفته عفو بین الملل، نه به گفته گزارشگر حقوق بشر که هنوز نیومده، بلکه به گفته بالاترین مقام مسئول، این رقم شکنجه ها وجود داره، بعد پشتش اون آقای سعید قاسمی میاد و عربده کشی میکنه توی تلویزیون و توی یوتیوب و این ور اون ور که بترسونه مردم رو که آقا دنبال حقتون نیفتین، کارتون به سونا و ژاکوزی کشیده میشه. این برای چیه؟ به چه دلیله؟ به دلیل الگو برداری از دوران انکیزیسیونه. همون دوران انکیزیسیون که این کارا رو میکردن و چه تشابهش با دوران کنونی در چی بود؟ در حکومت دینی. در دوران انکیزیسیون به نام مسیحیت حکومت میکرد پاپ. انکیزیسیون شکنجه 25400 نفر مسیحی رو در طول 250 سال سوزوندن به دستور پاپ اعظم اون موقع. اینا مسیحی بودن، اونا میگفتن نه اینا منحرفن، میگفتن کاتارها منحرفن، انحراف پیدا شده، فرقه ضاله کاتار، اینا رو باید گرفت، وادار کردشون به اعتراف نسبت به انحراف عقیدتی، بعد آتیش به پا کرد سوزوندش. ببینین وقتی که حکومت دینی به وجود بیاد، بعد شرک یعنی احمد جنتی داره شرک رو تبلیغ میکنه تو نماز جمعه.
آخوند تقوی داره شرک رو تبلیغ میکنه، میگه نماز جمعه برای نماز دولتیه، نماز حکومتیه. این خلاف صریح قرآن مجید. قرآن مجید میگه ولا تدعوا مع الله الها آخر، خدای دیگری رو همراه با خداوند عبادت نکنی. ولا تدعوا، نخونی. این آقا داره خلاف قرآن میگه، تو روز روشن میاد خلاف قرآن حرف میزنه. چرا؟ چون حکومت دینیه. اگر حکومت لایک بود، رئیس حکومت جرئت نمیکرد به نام دین دروغ بگه. اما چون حکومت دینیه، اون تقوی یه دونه عمامه میذاره سرش، میاد به نام دین هر چی دلش میخواد میگه. جنتی میاد عمامه میذاره سرش، به نام دین هر چی میخواد میگه. خاتمی عمامه میذاره سرش، احمد خاتمی به نام دین هر چی میخواد میگه. هر خرافاتی رو، هر خزعبلاتی رو محمد سعیدی به نام دین میگه. چرا؟ چون یه عمامه میذاره سرش. چرا؟ چون جزء وابستگان حکومت دینیه. اما محمد رضای پهلوی یا رضای پهلوی جرئت نمی‌کردن یه همچین حرفایی رو بزنن. جرئت نمی‌کردن. چون حکومتشون لایک بود. جرئت نمی‌کردن به نام دین حرف بزنن. جرئت نمی‌کردن به نام دین خرافه گستری کنن. خرافه گستری به نام دین در حکومت دینی صورت میتونه فقط بگیره. چون منبر، چون وسیله موعظه، چون وسیله پروپاگاند، چون وسیله تبلیغ. الان رادیو، تلویزیون و اینترنت دست کسیه که سرنیزه دستشه. اشکال کار سر اینه. اون وقت اینا افتخار میکنن، میگن آقا سعید حجاریان صحبت از آزادی میکرد، رفت یه مقداری یه چند ماهی آب خنک خورد و سونا و ژاکوزی و بعد این حرفا از سرش افتاد. آقا هر کسی رو که شما بگیرین اون موقع اینا، این کارا ابراز اقتدار نیست. این کارهای انزجار آفرین دلیل عجز و ناتوانی و بیچارگی شماست، دلیل اقتدار شما نیست. جدید هم نیست این کارا. در امپراتوری روم آدم ها رو میآوردن مینداختن جلو شیر گرسنه در قفس وا میکردن، میره یارو تیکه تیکه میکرد میخورد. این دلیل بر توحشه. آدم ها رو مینداختن که با هم دیگه مبارزه مرگ بکنن به اسم گلادیاتورها و اونا بشینن نگاه کنن. این دلیل بر اقتدار حکمرانان رومی نبوده که دلیل بر توحششون بوده. وقتی کسی این تاریخ رو بازخوانی میکنه نمیگه که امپراتوران رومی عجب آدمای مقتدری بودن، میگه عجب شیطان پرستان خونخواری بودن. البته در اون دوره ها رجوع به جادو و جنبل و این صحبت ها به شدت وجود داشته. در زمان ارسطو، در زمان افلاطون، در آتن، در اون دوران مردم میرفتن میاندیشیدن، بر مبنای اندیشه تدریس میکردن. بعد رومیا اومدن بنای حکومت خودشون رو گذاشتن، اشخاص رو میگرفتن، متفکرین رو جلو شیر که شیر پارش کنه و اون نگاه کنه.
تا اینکه اون حکمران روم شرقی بیزانس فکر کرد که بهتره که یه کار دیگه‌ای بکنه، این جلوی شیر انداختن رو تعطیل کنه، از یه اهرم دیگه استفاده کنه، از خرافات استفاده کنه. اینی که اومد حکومت دینی تشکیل داد. گفت آقا من خواب دیدم که باید به حضرت عیسی خدمت کنم. فردا اومد به عیسی کار نداشت، یه دونه چوب آورد گفت آقا این صلیب، از این بعد همین باید این رو بپرسته. با مسیح کار نداشت، با صلیب کار داشت، با چوب کار داشت. شاهنامه رو مطالعه بکنید، تو جنگ این چوب رو میگرفتن دستشون میومدن، چوبی که رفته بودن از توی قبرستونی میگفتن پیدا کردن. اینا همه خرافه بود. اینا ارتباطی به مسیح ابن مریم نداشت. اینا ارتباطی به دعوت حضرت عیسی نداشت که انسان رو به تولد دوباره دعوت میکرد در فرمایشاتی که با نیکودموس کرد. گفت کسی لن یلج ملکوت السماوات من لم یلد مرتین. این رو حضرت عیسی فرمودند. تا انسان به تولد دوباره نرسه درهای ملکوت آسمان ها بهش گشوده نمیشه. نیکودموس گفت یعنی دوباره آدم باید بمیره بره تو شکم مادرش زایده بشه؟ گفت نه، تو داری راجع به جسم صحبت میکنی، من دارم راجع به تولد طفل روح صحبت میکنم. این دعوت مسیح ابن مریم علیه السلامه. این چیکار به صلیب داره؟ چیکار به چوب داره؟ کنستانتین مادرش هلن رو فرستاد که اینا برن توی قبرستونی در اون ناحیه‌ای که جلجتا یا جمجمه، اونجا بگردن زیر خاکا یه دونه چوب پیدا کنن، بگن این چوب همون دار عیساست علیه السلام. اینا آوردن اینو کردن سمبل، گفتن مردم. بعد دیگه ببینین که اون کنستانتین چه خرافاتی رو غلبه داد و جانشینانش. بعد اینا تو قسطنطنیه بود تا اینکه قسطنطنیه توسط سلطان محمد فاتح در اوایل نیمه دوم 1400 میلادی فتح شد، یعنی قرن 15. تا 1920 که آتاتورک اومد، خلافت عثمانی حکومت دینی بود. یه موزه درست کرده بودن اونجا که میگفتن آقا ما جایی پای پیغمبر رو پیدا کردیم آورده بودن گشتن، موی پیغمبر رو پیدا کردیم آورده بودن، دندون مبارک حضرت رسول اکرم صلی الله پیدا کردیم آورده. اینجا دارالاسلام، مرکز اسلام، همه مسلمان ها باید تابع اینجا باشن، حکومت دینی. هرچی بعد حدیث درست میکردن. برای چی؟ برای اینکه دیگه مردم مغزشویی بشن و احتیاج به زور از میون بره، خرافات حاکم باشه، دیگه مردم نیندیشن. در برابر اونا صفویه در ایران همین کار کردن به نام امام و 12 امام و حضرت علی علیه السلام. یعنی حکومت دینی خاصیتش اینه که به حکمران اجازه میده که به نام دین هر خرافه‌ای رو چاپ بکنه. اما اگه حکومت غیر دینی باشه که حکمران به خودش اجازه‌ای همچون این کار رو نمیده. اینجاست عزیزان که ما متوجه میشیم چی میشه که آقای جنتی به خودش اجازه میده که بیاد و یک چنین بهتانی رو به دین بزنه. آقای خاتمی به خودش اجازه میده که یک چنین بهتانی رو به اسلام و به قرآن بزنه. یعنی به خلاف صریح قرآن اینا صحبت میکنن. یا اون محمد سعیدی اون اباطیل و خرافات، دلیلش چیه؟ به همین دلیل با خرافات نمیشه جامعه رو اداره کرد. ارتش سایبری هم کاری ازش بر نمیاد. اون وقت اینجاست که دیگه ناچار میشن اون کسانی که میخواستن با خرافه گستری پایه های سیطره خودشون رو بر جامعه ایران استوار بکنن و طرفی نبستند از این کار و ناچار حالا رو به جنبل و جادو آوردن.
در این رابطه در گفتارهای دیگه خدمتتون مطالبی رو عرض میکنم. خدا نگهدار.